خوش آمدید دوستای عزیز. در این ویدیو براتون نشان میدم که چه رقم فیوریت پیج در اپلیکیشن خود اد کنیم تا ما بتونیم هر مووی را که بخوایم در فیوریت اد کنیم و به خاطر از این ما از شیرد پرفرنس پکیج استفاده میکنیم که دیتای هر فیلمی را که ما فیوریت میکنیم او لوکلی ذخیره میشه. خب قسمی که میبینین ما اینجا میتونیم هر مووی را فیوریت یا ان فیوریت کنیم. ما اینجا یک چند مووی را فیوریت میکنم و در قسمت بالا ما آیکن قلبه که داریم ما ایره کلیک میکنیم. تمامی مووی هایی را که ما فیوریت کردیم در اینجا نشان میده و همچنان ما میتونیم که اینجا بریم و مووی را از فیوریت دیلیت کنیم. حالا اگه میریم چک میکنیم او مووی از فیوریت لیست ما دیلیت شده و خوبی از این است که ما را لوکلی در شیر پرفرنس ما استور کردیم و حتی اگر ما اپلیکیشن کلوز میکنیم و دوباره باز میکنیم باز هم این دیتا میمونه. خب این ویدیو بخشی از مووی اپلیکیشن ماست که در فلاتر توتوریال داری، در کدینگ داری، چنل است و اگر این اولین ویدیوتون است من ریکامند میکنم که ویدیوهای قبلی را ببینید تا در این ویدیو براتون کدام مشکل پیش نشه و اگر در چنل جدید هستین لایک، سبسکرایب و شیر یادتون نره. خب حالا بیاید ببینیم که چه رقم میتونیم ای را جور کنیم. خب شروع میکنیم از دیتیل پیج و در اینجا در اپ بار یک اکشن آیکون بتن میسازیم و حالا اگر امی مووی ما در فیوریت اد باشه ما باید آیکون رنگش سرخ بانیم و اگر نباشه باید آیکون رنگش دیفالت یا سفید بانیم و چون که حال دیتیل پیج ما یو آیش چنج میشه ما باید ای را همچنان استیت فول تبدیل کنیم و در قسمت یک بولین وریبل میسازم به خاطر تغییر رنگ آیکون. اینجا ساختیم یک از فیوریت وریبل و در پایین رنگ آیکون مطابق به ولیوی ازی چنج میکنیم. خب اینجا دادیم اگر از فیوریت ترو می باشه آیکون ما باید قلب باشه به شکل پر و اگر ترو نمی باشه آیکون به شکل قلب و اوتلاین باشه و رنگش هم دادیم سرخ. حالا آن پریس زیرا باید یک متد بسازیم که هر زمانی که ما کلیک میکنیم باید آیکون زیرا تغییر بدیم و همچنان دیتا را در شیر پرفرنس استور کنیم. خب به خاطر از اون من میرم در بالا یک متد میسازم به نام تاگل فیوریت و دیگه چون که ما شیر پرفرنس پکیج از ضرورت داریم باید بریم او را اول امپورت کنیم. خب را کپی میکنم و در پب اسپیک یامل زیر HTTP پکیج را سیو میکنم و کلوز. حالا در این قسمت نشته میکنیم SharedPreferences.get instance. اول یک اینستنس شیرد پرفرنس جور میکنیم، بعدش چیزی دیتایی که با کی فیوریتس در شیرد پرفرنس ما استور است او را اول فچ میکنیم و کمپیر میکنیم میبینیم که آیا امی آیتم ما که فعلا در این دیتیل پیج است ای الریدی استور است یا نه. اگه استور می باشه او را ریموو میکنیم، اگه استور نمی باشه استورش میکنیم. خب به خاطر از اون ما یک اف کاندیشن انداختیم. اگر از فیوریت وریبل ما ترو می باشه مطلبش این است که این مووی در فیوریت ما اد است و در شیرد پرفرنس ما اد است. او خاطر میگیریم favorites.remove widget.movie ID که مووی آیدی است او را میگیریم به استرینگ تبدیل کرده و او را از شیرد پرفرنس و همچنان از این لیست که جور کردیم از او ریموو میکنیم. در غیر اون صورت او را میگیریم favorites.add و امی widget ID که به ما پاس شده در دیتیل پیج او را میگیریم اد میکنیم و همچنان در شیرد پرفرنس set string میکنیم و کیشه ای رقم پاس میکنیم و والیوش مکمل widget.movie که دیتیل امی مووی است مثل مپ او را در والیوش پاس میکنیم و او را باید همچنان جیسون انکود کنیم که به فرمت درست در شیر پرفرنس استور شوه. خب بعد از اینکه این کاندیشن تمام میشه در پایین میریم در قسمت set string list میکنیم و امی فیوریتس لیست ما را که اینجا فچ کردیم و بعدش اینجا مودیفیکیشن خود کردیم. اگر آیتم بوده او را ریموو کردیم، اگر نبوده او را اد کردیم. بعدش لیست ما را دوباره در همی فیوریتس کی اد میکنیم که این بر ما اپدیت میکنه فیوریتس کی. حالا زمانی که ما فیوریتس کی را در دیگه متد یا در دیگه جای کال کنیم همی آخرین ولیو را بر ما میده و در آخر هم ولیوی از فیوریت وریبل تغییر میدیم. اگر ترو بود فالسش میکنیم، اگر فالس بود ترو میکنیم. یه به خاطر ست استیت موندیم که این میتونه یو آی ما را بر ما رفرش کنه. خب بعد از این یک متد دیگه میسازیم به نام چک فیوریت که او را در این استیت کال میکنیم. هر زمانی که ما در دیتیل پیج میایم اول امو متد کال میکنیم و میبینیم که امی دیتیل مووی که به ما پاس شده ای آیا در شیر پرفرنس ذخیره شده یا نه. خب در قسمت ما ساختیم چک فیوریتس و داخل از یک اینستنس با شیر پرفرنس ساختیم. بعدش get string لیست میکنیم که تمامی چیزهایی که در پایین استور کردیم در قسمت او را فچ کرده در فیوریتس وریبل استور میکنیم و در اینجا کمپریزن مندازیم. اگر امی فیوریتس لیست contains widget.movie ID که آیدی همی مووی است که در دیتیل پیج پاس شده میبینین که ما اینجا آیدی ش گرفتیم. اگر ای contains مطلبش است که در این لیست اگر امی آیدی می باشه بر ما فیوریت ترو کو، اگر نمی باشه فالس. ریزالت از این لاین یا فالس می باشه یا ترو. اگر هرچی می باشه او به ما اینجا استور میشه و ست استیت همچنان را پیش کردیم و حالا فقط این را ما کال میکنیم در این استیت
حالا هر زمانی که ما در دیتیل پیج میایم، اولین کاری که میکنیم این متد کال میکنیم و این چک میکنه که آیا امی مووی آیدی که به ما پاس شده ای در فیوریت استور است یا نه. اگه می باشه برای ما رنگ آیکون تغییر میده و زمانی که ما را پرس میکنیم در این قسمت تاگل متد کال میکنه و تاگل متد فقط برای ما لیست فچ میکنه و میبینه اگر این مووی در فیوریت اد است او را میگیره ریموو میکنه و اگر ریموو است او را میگیره اد میکنه. خب لاجیک دیتیل پیج ما امی قدر است. این را سیو میکنیم و میریم در هوم پیج. پیش از اینکه در هوم پیج ما فیوریت آیکون خود در اپ بار اد کنیم، یک صفحه دیگه میسازیم به خاطر فیوریت پیج و داخل از این میسازم یک استیتفول ویجت به نام فیوریت پیج. خب اینجا همچنان مثل هوم پیج یک لیست اف مپ فیوریت موویز میسازیم. بعدش یک متد میسازم که فیوریت موویز از شیرد پرفرنس به ما فچ کنه و اینجا شیرد پرفرنس پکیج امپورت میکنیم، جیسون دیکوده همچنان امپورت میکنیم و اینجا فقط ما ساختیم یک اینستنس اف شیرد پرفرنس و بعدش هر دیتایی که در فیوریتس کی ما در شیرد پرفرنس استور است او را فچ کردیم و یک لیست اف موویز ساختیم و لوپ کردیم با تمام والیو هایی که داخل از این فیوریتس استور شده و دیتایش یک گرفته و در موویز وریبل ما که در بالا جور کردیم در او استور کردیم و در آخر ست استیج چیزی که در این مووی استور شده او را گرفته در فیوریت موویز که در این قسمت ما گلوبال وریبل داریم در او استور کردیم. حالا در پایین دیزاین ما را جور کرده و تمامی از این فیوریت مووی ها را نشان میده. خب در قسمت اپ بار ما نشته کردیم فیوریت و یک قلبک ماندیم و دیجا اگر فیوریت موویز لیست که در بالا است اگر او خالی می باشه در سنتر فقط نشان دادیم نو فیوریت یت و در غیر اون صورت دیزاین ما را از هوم پیج کپی کرده و دیجا انداختیم که تمامی چیز فقط دیفالت است. یک در جای آیتم کاونت اینجا فیوریت مووی دات لنت دادیم و در جایی که اینجا هوم پیج داشتیم دیتای ما موویز بود که موویز لیست دیجا استور شده بود او را گرفتیم با فیوریت موویز که اینجا است و او جایگزین کردیم و دیگه دیزاینش سیم چیز است. حالا این را سیو میکنیم و میریم در هوم پیج ما. خب در هوم پیج ما پیش از سرچ بتن یک بتن دیگه میسازیم به خاطر فیوریتس و زمانی که ما این بتن کلیک میکنیم ما را در فیوریت پیج میبره و در اونجا امی پیج ما باز میشه و دیزاین ما در مقابل ما میایه. خب اینجا در فیوریت همچنان ما باید این متد در init state کال کنیم. زمانی که ما در فیوریت پیج میایم باید لود فیوریت کنیم که چیزی که دیتا است در فیوریت او باید لود شوه. حالا را سیو میکنیم و هوم پیج همچنان سیو میکنیم. حالا اگر اپلیکیشن ما را در ایمیلیتور رن کنیم ببینیم چه رقم معلوم میشه. خب اپلیکیشن ما رن میشه و قسمی که میبینیم دیگه فیچرهایش به جایش است و کار میته. ما فقط میریم در قسمت فیوریت و اگر ایرا کلیک میکنیم بر ما میاد فیوریت پیج و میبینیم که فعلا نو فیوریت یت. اگر حالا بک بریم و بالا یک مووی کلیک کنیم و در قسمت داره ما فیوریت بتن اگر ما کلیک میکنیم این مووی به فیوریت اد میشه و حالا اگر بک میریم و در فیوریتس میبینیم که این مووی در فیوریت اد شده. حالا اگر بک میریم و باز هم یک مووی دیگر را در فیوریت اد میکنیم این در فیوریت اد میشه و همین قسم میتونیم این را از فیوریت ریموو کنیم. بک. خب تمام فیچرهای اپلیکیشن ما کار میته و این بود از این ویدیوی ما و در ویدیوی بعدی میبینیم که چه رقم دارک مود و لایت مود در اپلیکیشن ما اضافه کنیم. اگر تا فعلا کدام مشکل می داشته باشین فقط کامنت کنین، من در کامنت اون ریپلای میتونم و تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.